سلام دوستان، به کانال من خوش اومدین. قبل از هر چیزی تشکر می‌کنم بابت حمایت‌هایی که از من کردین. امروز قراره با هم دیگه 10 تا تمرین سرعت با چابکی بدیم که کمک زیادی توی دریبل زدن، تغییر جو و شتاب میکنه که کامل توی دیسکریپشن توضیح دادم. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو.
خب دوستان، این بود از ویدیو امروز. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و از سبک ویدیوهای من خوشتون اومد کانال من رو سابسکرایب کنید.